قانونگذاران محترم، شخصیت‌های مدافع آزادی، دوستان گرامی، بسیار خوشحالم که شما رو مجدد می‌بینم. طی 2 سال گذشته به دلیل پاندمی کرونا متاسفانه از دیدارهای جمعی اینچنینی محروم بودم و محروم بودیم. حضور شما در اشرف 3 برای اشرفی‌ها بسیار بسیار خوشحال کننده است، زیرا که دوستان دوران سخت خودشون رو می‌بینن. حتما تو نگاه‌های اونها و تو تشویق‌های اونها همه این احساس رو خوب گرفته اید. بعد بهتون بگم روزای بسیار سختی بود، ولی به کمک شما ما از همه موانع خوشبختانه تا به حال عبور کردیم. حتما شما از موزه مقاومت ایران در همین نزدیکی دیدار کردین. این تصویر هرچند کوچکی از درد و رنج مردم ایران و همچنین مقاومت پرشکوهی که در مقابل این رژیم بنیان گذاشتند. اما اجازه بدید من در این فرصت یک نگاه کوتاهی داشته باشم به شرایط ایران، بسیار مختصر، چون امروز اومدم که بیشتر شما رو بشنوم. 3 واقعیت درباره ایران تصویری روشن به هر مخاطبی میده. اول، پوسیدگی این رژیم. دوم، ادامه داری جنبش اعتراضی در ایران. و سوم، نقش مقاومت ایران در سوق دادن اوضاع به سرنگونی رژیم آخوندی. آخوندها با ماجراجویی، تهدیدها و جنجالهای تبلیغاتی تلاش میکنند هراسشون رو از تنها هماورد و نقطه آسیب پذیر رژیم مخفی کنند، یعنی مقاومت مردم ایران. شما دوستان عزیز با قرار گرفتن در کنار مبارزه مردم ایران برای آزادی و دموکراسی دقیقاً همین نقطه ضعف بنیادی رو هدف قرار دادیم. اشتراک نظر انواع گرایش‌ها در جهان عرب و جهان غرب حول همبستگی با مبارزه مردم ایران برای آخونده اصلا قابل قبول و قابل پذیرش نیست. به تازگی 5000 تن از اعضای کانون‌های شورشی در ایران با ارسال پیام‌های تصویری برای سرنگونی رژیم اعلام آمادگی کردند با همه خطرات. جمله مشترک همه اونها این بود: میتوان و باید رژیم استبداد مذهبی حاکم بر ایران را سرنگون کرد و این در توان مردم و مقاومت ایران هست. این گام بلندی در استراتژی مقاومت ایرانه که در حال ایجاد نیروی سازمان یافته از جوانان شورشگره تا در ترکیب با قیام‌ها این رژیم رو از سر راه آزادی مردم ایران بردارند. مؤلفه‌های تعیین کننده‌ای در اوضاع ایران در حال تغییرند. یک جامعه بسیار متحول که در مسیر سرنگونی رژیم حرکت میکنه و دیگری وضعیت وخیم خود رژیمه. امروز یک مشکل مبرم خامنه‌ای ریزش‌های جریانوار در سپاه پاسدارانه. در هفته‌های اخیر برکناری شماری از بالاترین فرماندهان سپاه از جمله فرمانده حفاظت ویژه خامنه‌ای و فرمانده سازمان اطلاعات سپاه پرده ها رو کنار زد. کسانی که از اوضاع ایران و موقعیت واقعی رژیم بی اطلاع هستند اینجوری فکر میکنند که تروریسم صادراتی رژیم با بکارگیری پهپاد و موشک علیه کشورهای همسایه نشانه قدرت این رژیمه. البته باید گفت که این یک اشتباه بزرگ و عمیق. سرکوب در داخل ایران یا موشک پرانی و جنگ افروزی در خارج مرزها دم و بازدم حیاتی فاشیسم دینیه و روزی که از اون دست بکشه و متوقف بشه دیگه موجودیت نداره.
باید گفت که افعی در حال مرگ هم تا آخرین لحظه نیش میزنه و بیکار نیست. تنها راه پس زدن رژیم قاطعیت و البته عنصر تعیین کننده مقاومت مردم ایران است. دوستان ما از کشورهای عربی و مسلمان که امروز اینجا بعد از مدتی اونها رو دیدیم و بسیار خوشحالم، خیلی خوب به خاطر دارن که خمینی بنیانگذار این رژیم 8 سال با کشور همسایه یعنی عراق در حال جنگ بود. اون میگفت تا ویرانی آخرین خشت خانه های تهران می جنگیم. خیلی هم صریح اینو میگفت، در حالی که در تابستان سال 1361 پایان جنگ بین ایران و عراق امکان پذیر بود و میشد صلح رو برقرار کرد. نهایتاً حملات پیروزمند ارتش آزادی بخش ملی و ترس از سرنگونی باعث شد که خمینی آتش بس رو بعداً بپذیره و گفت من جام زهر آتش بس رو سر میکشم. یعنی سرکشیدن جام زهر آتش بس برای خمینی از هر چیزی تلختر بود، اما به قول خودش مجبور بود. دوستان گرامی، در مقطع کنونی ضعف رژیم رو به وضوح میشه در چند روند مهم مشاهده کرد، از جمله استمرار جنبش اعتراضی، گسترش شبکه مقاومت و عملیات اون در داخل ایران، ناتوانی آخوندها در حل معضلات اقتصادی و اجتماعی، ریزش در سپاه پاسداران و شکست رژیم در ادامه نمایش اصلاح طلبی. درست به همین دلیل هیچ زمانی مثل امروز رژیم محتاج مماشات غرب نبوده، هیچ روزی. اینکه چنگ و ناخن و دندون نشون میده و اینکه لفاظی‌های ضد غربی میکنه از قضا برای اینه که همچنان از امتیازهای امنیتی و سیاسی و مالی غرب بهره بگیره. متاسفانه دولت‌های غرب از فجایع مماشات با این رژیم در 3 دهه گذشته عبرت نگرفتند. معاهده اخیر دولت بلژیک با آخوندها برای تحویل یک دیپلمات تروریست بمبگذار به رغم محکومیت اون در قضایه بلژیک نمونه از این سیاسته. ایرانیان و اشرف نشانها در کشورهای مختلف با تظاهرات و تجمع و تحسن به این معامله ننگین بارها و بارها اعتراض کردند. با همین اعتراض و ایستادگی و اقدامات حقوقی مقاومت ایران، انتقال این تروریست به ایران متوقف شده و دادگاه بلژیک بررسی این موضوع رو در دستور کار خودش قرار داده. باید تاکید کنم که در 4 دهه گذشته هیچ موردی از تحویل تروریست های زندانی رژیم در ازای گروگان های غربی نبوده که متعاقباً زندگی اتباع غربی رو بیشتر به خطر ننداخته باشه. نمونه دیگه باز در همین اعداد برنامه اتمی رژیم، تاریخچه نزدیک شدن گام به گام آخوندها به بمب اتمی عیناً همون تاریخچه دادن بسته های تشویقی به این رژیمه. در 2 سال اخیرم دولت‌های غرب دست روی دست گذاشتن و رژیم با استفاده از همین فرصت داره خودش رو به بمب اتمی نزدیک و نزدیکتر میکنه، در حالی که یک سیاست قاطع میتونست رژیم رو متوقف کنه. و باز نمونه دیگه چشم بستن دولت‌های غرب به نقض حقوق بشر در ایرانه. در قیام سال 98 به دستور مستقیم و علنی خامنه‌ای
سپاه پاسداران دست کم 1500 جوان رو قتل عام کرد. متاسفانه دنیای غرب در قبال اون سکوت کرد. این همون سکوت فاجعه بار غرب نسبت به قتل عام 30,000 زندانی سیاسی در سال 1367. 3 ماه پیش مقاومت ایران در افشاگری بزرگی اطلاعات سازمان زندانهای رژیم رو در مقیاس میلیونی منتشر کرد. من فقط یک بند از اون اطلاعات رو در اینجا یادآوری میکنم. 5370 نفر محکوم به اعدام و قصاص، همچنین 51 نفر محکوم به سنگسار و 60 نوجوان زیر 18 سال محکوم به اعدام. آیا چشم بستن به این توحش شایسته جهان بشری، اونم در این قرنه؟ آخوندها آنقدر به ملاطفت غرب نسبت به خودشون اطمینان دارن که در حال حاضر شمار زیادی از مأموران وزارت اطلاعات و نیروی تروریستی قدس رو به صورت سلول‌های خفته ساکن اروپا و آمریکا کردن برای هر زمان که نیاز داشته باشن. همچنین کم نیست گزارش‌های اطلاعاتی که نشون میده رژیم ایران تجهیزات مورد نیاز برنامه اتمی خودش رو، همچنین وسایل سرکوب مردم ایران رو از بازارهای اروپا تهیه میکنه. قلب دعوا این است که چرا وقتی جامعه ایران در تدارک سرنگونی رژیم است، دولت‌های غربی خودشون رو در جبهه رژیم قرار میدن در مقابل جبهه مردم ایران. تمام مسئله اینه که امداد رسانی به این رژیم برای جلوگیری از سرنگونی باید متوقف بشه و سیاستی که مثل 3 دهه گذشته مانع تغییر دموکراتیک در ایران شده باید کنار گذاشته بشه. حالا بیش از همیشه برای همگان روشنه که خاورمیانه و جهان عرب و جهان اسلام در صورتی میتونه به آرامش برسه و موانع توسعه سیاسی و اقتصادی کشورهای خودش رو برطرف کنه که موانع مردم ایران برای تغییر رژیم از سر راه برداشته بشه و مرکز صدور تروریسم و بنیادگرایی و جاه طلبی ها و ناآرامی ها در منطقه از بین بره. بله، زمان یک سیاست جدید در قبال رژیم فرا رسیده. حلقه مفقوده در سیاست دولت‌های اروپایی و آمریکا بی‌توجهی به مردم ایران و به ویژه مقاومت سازمانی یافته اونهاست که عملاً این بی‌توجهی در خدمت رژیم آخوندی بوده. دولت‌های اروپا و آمریکا باید خودشون رو در کنار مردم ایران و خواسته اونها قرار بدن. این به نفع صلح و امنیت در کل دنیا هست. انتظاری که از دولت‌های اروپایی و از اتحادیه اروپا میره چند اقدام مشخصه. لیست گذاری تروریستی تمامیت وزارت اطلاعات و سپاه پاسداران، اخراج مأموران اطلاعات و سپاه از خاک اروپا و سلب پناهندگی و شهروندی از اونها، ارجاع پرونده تروریسم و نسل کشی و جنایت علیه بشریت توسط رژیم ایران به شورای امنیت و محاکمه خامنه‌ای و رئیسی و سایر سردمداران این رژیم، مشروط کردن روابط سیاسی و اقتصادی با این رژیم به توقف اعدام و صدور تروریسم و به رسمیت شناختن نبرد شورشگران با سپاه تروریستی پاسداران برای سرنگونی استبداد دینی.
البته همچنان که مسعود گفته سرنگونی و تغییر رژیم وظیفه و کار ما و بر عهده ما و مردم ما و پیشاهنگ انقلابی خلق ماست. مقاومت ایران و جایگزین دموکراتیک شورای ملی مقاومت معتقد به یک جمهوری دموکراتیک، برابری زن و مرد، جدایی دین و دولت و پرچمدار روابط عادلانه بر اساس احترام به استقلال، حاکمیت ملی و همزیستی با همسایگان و تمام جهان است. قطعاً در این مبارزه آزادی بخش شما رو مثل همیشه در کنار خودمون، یعنی در کنار این مقاومت و در کنار مردم ایران خواهیم داشت. از همه شما بسیار متشکرم.